سلام دوستان، توی این ویدیو به بررسی مکانهای منحصر به فرد از شفچوان در مراکش تا اسلپ سیتی واقع در بیابانهای کالیفرنیا که هیچ پلیس، دولتی و اجاره‌ای وجود نداره و جامعه‌ای خود ساخته از هنرمندان، بیخانمانها و افرادی که به دنبال فرار از قوانین اجتماعی هستند شکل گرفته میپردازیم. مردم در این جوامع دور افتاده و پنهان چجوری زندگی میکنن؟ با ما همراه شین تا 5 مکان غیر معمول رو کشف کنیم که با وجود ویژگی‌های منحصر به فردشون مردم واقعا اونجا زندگی میکنن. حتما تا انتها تماشا کنین و دکمه لایک رو بزنین و برای محتوای جذاب‌تر که شما رو شگفت زده خواهد کرد سابسکرایب کنین. شماره 1 شفچوان. برای اولین سفرمون به یکی از زیباترین روستاهایی میریم که نمیتونید باور کنید مردم واقعا اونجا زندگی میکنن. شفچوان مراکش که به مروارید آبی هم معروفه. این روستا در کوههای ردیف شمال مراکش واقع شدن و با ساختمان‌های آبی رنگش که تقریباً تمام خیابون‌ها رو پوشونده مشهورن. اما چرا آبی؟ ممکنه سوال باشه براتون. برخی میگن که این رنگ نمایانگر آسمان و بهشته، در حالی که دیگران معتقدن که این رنگ توسط پناهندگان یهودی در قرن 15 به عنوان نمادی از صلح و امنیت معرفی شده. زندگی در شفچوان با سرعت کمتری پیش میره و فضای آروم و تقریباً جادویی داره. این شهر پر از کوچه‌های باریک و پیچ در پیچ، بازارهای رنگارنگ و کافه‌های دنجه که محلی‌ها برای نوشیدن چای نعنا اونجا جمع میشن. ساکنان محلی که به شویس معروفن، جامعه‌ای قوی با سنت‌های ریشه‌دار در فرهنگ‌های بربر، یهودی و عربی ساختن. این ترکیب فرهنگ هاست که شفچوان رو اینقدر منحصر به فرد میکنه. این روستا همچنین دارای جاذبه های دیدنیه. یکی از مکان های دیدنی کاسباست که یک قلعه باستانی با باغ ها و موزه‌ای است که نمایی خیره کننده از کوههای اطراف ارائه میده. لطفاً فراموش نکنین که لایک کنین، نظر بدین و برای مکان های شگفت‌انگیز بیشتری از سراسر جهان مشترک بشین. شماره 2 روستای مایا. این روستا در عمق جنگل‌های بارانی آمریکای مرکزی واقع شده و خونه نسل‌های قدیمی تمدن مایاست و سبک زندگی اونها واقعاً فوق‌العاده است. این روستاها که در جنگل‌های انبوه جنوب بیز پنهان شدن، یک گام به عقب توی زمان هستند. اگرچه زندگی مدرن در خارج در حال شتابه، اما اینجا زندگی ساده تره. خانواده‌ها توی خونه‌های سنتی با سقف‌های کاهگلی ساخته شده از چوب و برگ نخل زندگی می‌کنند. درست مثل اجدادشون که صدها سال پیش زندگی می‌کردن. این سبک زندگی به شدت به طبیعت وابسته است. خونه‌ها هیچ برقی و آب جاری ندارند و جامعه به شدت به محیط اطراف خودش برای تأمین غذا و منابع وابسته است. مردم مایا توی این روستاها تونستن فرهنگ و سنت‌های منحصر به فرد خودشون رو که به هزاران سال قبل برمیگرده حفظ کنن. کشاورزی به روش میلپا انجام میشه که تکنیکی است که محصولاتی مثل ذرت، لوبیا و کدو رو برای حفظ باربری خاک چرخش میدن. اونها همچنین داروهای گیاهی رو با دانشی که از نسل به نسل منتقل شده عمل میکنن. برای مردم مایا، جامعه و خانواده توی قلب زندگی روزمره قرار داره. شما اغلب خانواده ها رو میبینین که دور هم جمع شده و تامال یا کالدو، غذاهای سنتی که هم ساده و هم غنی از طعم هستن، آماده میکنن. اونها روزای خاصی رو با قربانی‌هایی به خدایان جشن میگیرن و مراسم‌هایی مثل مراسم آتش مقدس رو برای درخواست برکت از زمین برگزار میکنن. شماره 3 متادا. این شهر کوچیک و دور افتاده توی تونس، خونه افرادیه که توی خونه‌های زیرزمینی زندگی میکنن. این خونه‌های منحصر به فرد به طور مستقیم توی زمین کنده شدن و شبکه‌ای از غارها و حیاط‌ها رو زیر سطح بیابون ایجاد کردن. تصورش سخته، اما برای مردم متادا این سبک زندگی قرناست که وجود داره. ریشه های این خانه های زیرزمینی به مردم بربر برمیگرده که برای فرار از آب و هوای سخت بیابون به متادا مهاجرت کردند.
دما توی این بخش از تونس میتونه در طول روز به شدت بالا بره و توی شب به شدت کاهش پیدا کنه که زندگی توی سطح زمین رو براشون دشوار میکنه. با ساخت خونه‌های زیرزمینی، بربرها یک سیستم عایق طبیعی ایجاد کردن که اونها رو در گرمای سوزان خنک و در شب‌های سرد گرم نگه می‌داره. این راه حل هوشمندانه هنوز هم به مردم متادا خدمت می‌کنه. با وجود ظاهر خشن اونها، این خونه‌ها به طرز شگفت‌انگیزی جادار و راحته. هر واحد معمولاً شامل یک حیاط مرکزیه که عمیقاً توی زمین کنده شده، با اتاق‌هایی در اطراف اون برای خواب، پخت و پز و زندگی متصل شده. دیوارهای نرم سنگی به راحتی کنده میشن و نگهداری میشن و به خانواده‌ها این امکان رو میدن که خونه‌های خودشون رو در صورت نیاز گسترش بدن. اگه متادا برای شما آشنا به نظر میرسه، به این دلیله که توی فیلم اصلی جنگ ستارگان نقش مهمی ایفا کرده. از اون زمان این روستا شهرت بین المللی پیدا کرده و گردشگران و طرفداران رو از سرتاسر جهان جذب کرده. اما برای ساکنان متادا زندگی همچنان به همون روال گذشته ادامه داره، با ترکیب سنت‌های باستانی و بازدید کنندگان گاه و بیگاه. شماره 4، مانوی. ممکنه باورش سخت باشه، اما مانوی تنها شهریه تو آمریکا که فقط یه ساکن داره. مانوی توی دشت‌های بزرگ نبراسکا واقع شده و با زمین‌های باز و آسمون‌های وسیع احاطه شده. این روستا با جمعیت 1 نفر عنوان کوچکترین شهر رسمی توی ایالات متحده رو داره و اون یک ساکن السی ایر هست. برای دهه‌ها او شهردار و کتابدار و همه چیز توی مانوی بوده. در 89 سالگی السی تنها ساکن مانوی هست و مسئول نگهداری از این شهره. مانوی همیشه اینقدر خالی نبوده. در اوایل قرن 20 تأسیس شده و زمانی به عنوان یک جامعه کشاورزی کوچیک با جمعیتی حدود 150 نفر رونق داشته. اما با گذشت سالها جوانها برای فرصت‌های بهتر به جاهای دیگه رفتن و تا دهه 1970 شهر شروع به افول کرد. تا سال 2004 السی پس از فوت همسرش آخرین ساکن باقی مونده شده. از اون زمان او این روستا رو به کار خودش ادامه داده و به لطف تلاشش مانوی به نوعی جاذبه کنار جاده‌ای تبدیل شده. السی نقش‌های زیادی رو بر عهده داره. او به عنوان شهردار مدارک رو برای نگهداری مانوی به طور رسمی ثبت میکنه. مجوزها رو درخواست میکنه. مالیات‌ها رو به خودش پرداخت میکنه و همچنین میخانه مانوی رو اداره میکنه. یک بار کوچیک که بیش از 50 ساله که در حال فعالیته. هر روز السی درها رو باز میکنه و از بازدید کنندگانی که برای تجربه این شهر منحصر به فرد و لذت بردن از گفتگو و یک نوشیدنی سرد میان استقبال میکنه. او حتی یک کتابخونه رو به یاد همسر محرومش اداره میکنه که بیش از 5000 کتاب رو توی خودش جای داده. مردم از سرتاسر جهان برای او کتاب میفرستن تا به مجموعش اضافه کنه و مانوی رو نه تنها به عنوان یک شهر بلکه به عنوان یک مکانی با تاریخچه شخصی غنی تبدیل میکنه. شماره 5، اسلپ سیتی. در دل بیابون‌های بیرحم کالیفرنیا جایی به نام اسلپ سیتی وجود داره که به عنوان آخرین مکان آزاد توی آمریکا شناخته میشه. اینجا خبری از پلیس، دولت و اجاره نیست. فقط یک جامعه خودساخته از سرگردان‌ها، هنرمندان، طرد شدگان، بی خانمان و شورشیانیه که به دنبال پناهگاهی از قوانین جامعه هستند. قبل از اینکه ایالات متحده به طور رسمی وارد جنگ جهانی دوم بشه، نیروی دریایی به دنبال مکانی برای آموزش سربازان در زمینه توپخانه و ضد هوایی بود. اونها محلی نزدیک به سندیگو رو انتخاب کردند که هواپیماها به راحتی بتونن از روی ناوهای هواپیمابر پرواز کنن. برای ساخت این منطقه آموزشی، دولت 631 هکتار زمین رو به دست آورد و نام پایگاه رو به افتخار ژنرال رابرت هنری دانلاپ گذاشتند. پس از تکمیل ساخت و ساز، کمپ دانلاپ در 15 اکتبر 1942 به طور رسمی افتتاح شد. این کمپ دارای تمام امکانات اولیه مثل ساختمان‌ها، آب جاری، جاده‌ها
و سیستم فاضلاب بود و به مدت 3 سال در طول جنگ به طور فعال مورد استفاده قرار گرفت. تا سال 1949 بیشتر عملیات نظامی اونجا متوقف شد، اما یک گروه کوچیک از کارکنان تا زمان بسته شدن کامل پایگاه در سال 1956 اونجا موندن. توی این سال تمام ساختمون‌ها تخریب شدن، اما اسلب‌های بتونی که روزگاری محل ساختمون‌ها بودن باقی موندن. مردمی که اکنون در اسلب سیتی زندگی میکنن خودشون رو اسلابر میدونن و بازدید کنندگان معمولا نورمی خونده میشن. در 6 اکتبر 1961 وزارت دفاع زمین رو به ایالت کالیفرنیا واگذار کرد و اعلام کرد که دیگه نیازی به این زمین نیست. این انتقال هیچ قانونی درباره نحوه استفاده یا بازسازی زمین نداشت. یکی از معروفترین بخش‌های اسلب سیتی جامعه هنری اطراف کوه نجاته. این تپه بزرگ و رنگارنگ که توسط لئونارد نایت ساخته شده، نمادی از خلاقیت و روح آزاده که این منطقه رو تعریف میکنه. هنرمندان اینجا انواع مختلفی از آثار هنری مثل نقاشی‌ها، مجسمه‌ها و حتی هنرهای نمایشی رو با استفاده از مواد بازیافتی میسازن. این کار نه تنها راهی برای بیان خودشونه، بلکه به جذب بازدید کنندگان و تأمین درآمد هم کمک میکنه. ساکنان اسلب سیتی همچنین به زندگی بدون وابستگی به سیستم‌های مدرن مثل برق یا آب جاری انتخاب کردند. اونها از پنل‌های خورشیدی استفاده می‌کنند، آب بارون رو جمع‌آوری می‌کنن و به زندگی پایدار روی میارن. تمرکز اونها بر خودکفایی و زندگی ساده بخشی از اون چیزی است که اسلب سیتی رو منحصر به فرد می‌کنه. ممنون که همراهمون بودین و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.